بیت کوین حمایت رو از دست داد. CPI امروز مسیر BTC رو برامون مشخص میکنه. سلام، وقتتون بخیر باشه. امروز چهارشنبه 10 جون 2026 ساعت 7:09 است و میخوایم بیت کوین و کل بازار کریپتو رو با هم دیگه بررسی بکنیم. امروز روز بسیار مهمیه برای بازارهای مالی، چون CPI منتشر میشه که در واقع نرخ تورم آمریکا هست و همین داده میتونه مسیر دلار، بازده اوراق، بیت کوین، آلت کوین ها و بازار سهام رو مشخص کنه. خب میخوایم طبق روال معمول بریم سراغ این که یه بررسی بکنیم تحلیل دیروزمون چی بود، کدوم سناریوهامون جواب داده و یه بعدش بریم سراغ تحلیل خود بیت کوین، توتال 2، توتال 3 و همینطور دامیننس ها و اتریوم و سولانا و به صورت کلی آلت کوین ها رو با هم دیگه بررسی کنیم. بعدم بریم سراغ اطلاعات اوپن اینترست و لیکویدیشن ها و ETF ها و ببینیم چه سناریوهایی برامون امروز محتمله. خب دیروز گفتیم که اگر بیت کوین بیاد زیر این ناحیه 61500 کندلی رو ببنده و بیاد زیر 62500 رسما باید منتظر باشیم، یعنی در واقع این سطحی که اینجا داشتیم با این کندل گفتیم باید رسما منتظر باشیم ببینیم که زیر این میاد و تثبیت میده یا نه، که اگر این اتفاق بیفته باید تا 59000 تومان براش در نظر بگیریم. تارگت خب 61000 دلار رو دیده، فقط ماجرا اینجاست که کندلی رو نبسته، در واقع بسته شدنش تثبیت نداده و طبیعتاً گفته بودیم وقتی بالای 64800 خورده هم نرفته، 65000 تا رو نگرفته، نمیتونیم بگیم ادامه صعوده. بنابراین همچنان هم ما توی یک بازه رنج هستیم و اتفاقی که افتاده همچنان نشون دهنده اینه که بلا تکلیفی قبل از داده CPI برای ما وجود داره. خب بریم سراغ این که حالا اگر که بیت کوین همچنان اینجاهایی که هست باشه، 62500 رو از دست داده، اینو نتونه بگیره و یک در واقع شکستی اتفاق بیفته، ما باید منتظر چیا باشیم؟ چیزی که امروز داریم روی بیت کوین میبینیم، الان داره این حوالی برای ما معامله میشه و این حوالی اگر نگاه کنید برگشته، اون کندل سبزه برای ما قوی تره و اینجاها داره یه جورایی رنج میزنه. بنابراین همچنان برای ما این سطح 61000 دلار خیلی مهمه و اگر اون رو از دست بده، حمایت اصلی ما 59000 دلاره و اگر 59000 دلار رو از دست داد دیگه باید منتظر 58 و 56500 و حتی 55500 هم باشیم، یعنی بیاد سطح بعدی. ممکنه اتفاقاتی که قبل از CPI همیشه میفته، ممکنه 2 تا حالت پیش بیاد: یه شادو بزنه برای نقدینگی های پایین و بعد به سمت بالا حرکت بکنه، یا برعکس اول یه شادو بزنه در بالا و بعد به سمت پایین حرکت بکنه. اینا اتفاقاتیه که قبل CPI زیاد میفته. حالا روی لیکویدیشن هیت مپ با هم بررسی میکنیم. نظر شخصی من اینه که CPI امروز به نفع بازارها و کمتر از آن چیزی که ازش انتظار میره احتمالاً منتشر میشه. این منتها هیچ چیزی ندارم الان که بخوام بگم این قطعیتی داره، صرفاً به خاطر اینکه دیشب بازارها اصلاح کردند و بعد در حال ریکاوری هستند. این پیش بینی منه که CPI قراره که احتمالاً به نفع بازار بیاد، ولی بازم تا منتشر نشده هیچ چیزی رو نمیتونیم بگیم و ترید قبل CPI کلاً بسیار ریسکیه. پس الان حمایت مهم ما این ناحیه 60000 و تقریبا 800 تا 61000 تاست و اگر که از دست برود 59000 تا 58000 تا 56500 تا 55500 رو داریم. اصلی ترین حمایتمون کدومه؟ اصلی ترین حمایتمون 59000 تاست که اگر شکسته بشه باید منتظر اعداد و ارقام پایین تر باشیم و باید شکست معتبر در واقع برای ما بده. شک نکنید که اگر CPI بالاتر از انتظارات بیاد این اتفاق خواهد افتاد و میشکنه و به سمت پایین خواهد رفت. خب بریم سراغ توتال و ببینیم کل مارکت در چه وضعیتی هست. همچنان کل مارکت هم
ریسکی داره عمل میکنه، یعنی هنوز ریسک پذیری بهش بر نگشته، ریسک گریزه. زیر 2.1 اومده شادو زده، هنوز کندلی رو نبسته، تاییدیه‌ای نداده. همچنان هم این ناحیه برای ما بسیار مهمه و اگر موفق بشه اینو پسش بگیره، به سمت بالا بره، 2.21 و حتی 2.3 رو پس بگیره، طبیعتا ما میتونیم بگیم که نقدینگی داره خیلی خوب به بازار وارد میشه، خصوصا اگر 2.3 رو پس بگیره. در غیر این صورت باید منتظر باشیم ببینیم که بالای 2.2 میتونه کندلی رو ببنده یا همچنان هم نقدینگی از بازار داره خارج میشه. و تاکید میکنم اگر که 2.02 رو به سمت پایین بشکنه، یعنی اینکه ما خروج سنگین نقدینگی از بازار خواهیم داشت. الان در حال حاضر روی ناحیه مهمیه و باید خیلی امروز مراقب باشیم ببینیم که چه اتفاقاتی میفته. توتال 2 که کل بازار به جز بیت کوین هست هم در واقع بعد از اینکه به مقاومت خورد و نتونست بشکنه اومده پایین، هنوزم موفق نشده کندلی رو پایین ببنده و این ناحیه 865 میلیارد دلار برای ما بسیار ارزنده است، بسیار مهمه. مهمتر از اون 830 هست که اگر به سمت پایین بشکنه 830 یعنی به شدت آلت کوین ها تحت فشار هستن و خروج نقدینگی زیادی اتفاق افتاده. حتی اگر از اینجا هم برگرده، میدونیم که تا 900 میلیارد رو پس نگیره ما نمیتونیم بگیم که نقدینگی پرقدرت داره وارد آلت کوین ها میشه. امروز پس این ناحیه برامون مهمه. 880 رو اگر بتونه به سمت بالا رد کنه میتونیم بگیم که یه مقداری نقدینگی اومده داخل بازار، ولی اصل ماجرا برای ما 900 هست، عدد 900 هست. و اما توتال 3 که همه بازار منهای بیت کوین و اتریوم هست هم نگاه کنید چارت ها تقریبا همه شبیه به همه با کمی حالا تفاوت. در حال حاضر باز اینجا برای ما 669 عدد مهمیه، اگر بشکنه به سمت پایین حمایت بعدی 665 براش خواهد بود و اگر که 652 رو کلا به سمت پایین بشکنه خروج سنگین نقدینگی از آلت کوین ها داریم. تا زمان حتی اگر مثبت هم بشه، یه چیزی رو بگم، اگر 680 رو هم به سمت بالا شکست و مثبت هم بشه، باز هم تا زمانی که موفق نشده 700 میلیارد رو پس بگیره ما نمیتونیم بگیم ورود نقدینگی هست و تازه همزمان باهاش باید دامیننس بیت کوین پایین بیاد، دامیننس تتر هم پایین بیاد که اون وقت بتونیم بگیم که یه آلت سیزن درست حسابی داریم. بنابراین فعلا چیزی که داریم میبینیم این هست که هنوز بازار بلا تکلیفه، هنوز سرمایه ها وارد نشدن و منتظرن که احتمالاً ببینن CPI چطور منتشر میشه. دامیننس بیت کوین رو با هم دیگه بررسی بکنیم. خب دامیننس بیت کوین از روی ناحیه حمایتی دوباره داره به سمت بالا حرکت میکنه و زیاد شدن دامیننس بیت کوین اگر که همزمان بشه با بالا رفتن قیمت بیت کوین و پایین اومدن دامیننس تتر، یعنی سرمایه داره میاد تو بازار ولی انقدری سرمایه ریسک پذیری نیست که سمت آلت کوین ها بره، داره میره سمت بیت کوین. پس فعلا چیزی که دامیننس داره به ما نشون میده الان اگر که بیاد این کف 57 رو بشکنه، 57.69 رو بشکنه که خب نزول بیشتره و باید بررسی کنیم ببینیم دامیننس تتر هم نزولی شده یا خیر. اگر این اتفاق بیفته که خب پول داره وارد بازار میشه، در غیر این صورت چیزی که الان داریم میبینیم این هست که توی یک ناحیه رنجی دامیننس هم قرار گرفته و فعلا بالا رفتنش نشون دهنده این که قدرت بیت کوین خیلی افزایش پیدا کرده نیست یا سرمایه خیلی وارد بازار داره میشه نیست، نزولش هم نشون دهنده آلت سیزن نیست. بنابراین باید منتظر باشیم همچنان و ببینیم که کی این رنج رو میشکنه و از کدوم طرف رنج شکسته میشه. دامیننس تتر رو هم میبینیم که یه ریکاوری کرد دیروز بعد از اینکه حالا اون نزول رو داشته، یه ریکاوری کرده و بهش نمیخوره خیلی حالا در شرایط صعودی قوی قرار گرفته باشه و امروز یکی از مهمترین چارت های ما میتونه باشه به دلیل اینکه بعد از CPI این میتونه خیلی به ما کمک بکنه که ما بازار رو ببینیم نقدینگی داره واردش میشه یا همچنان نقد باقی میمونن، تتر باقی میمونن.
خب چیزی که من دارم میبینم الان رو ناحیه مقاومتی، اگر که موفق بشه 8,974 رو رد بکنه، باید منتظر باشیم خودش رو به 9,121 یا حتی 9,245 برسونه، بالاتر بره. به نظر میاد شرایطی براش وجود داشته باشه که به سمت پایین میره. یادمون باشه امروز قبل از CPI ما احتمالاً فیک آوت های زیادی داریم، یعنی شادوهای زیادی به سمت بالا و پایین خواهیم داشت، چون مهمترین داده در واقع فاندامنتالی هست که امروز قرار بیاد و توی هفته های گذشته داشتیم این داده رو. برای همین خیلی مهمه و امروز ممکنه که ما ببینیم شادوهای دو طرفه رو از بازار بخوایم ببینیم. ممکنه اول یه شادویی به سمت بالا بزنه، بعد حرکت کنه به سمت پایین. شاخص ترس و طمع امروز عددش 15 هست و این دو تا معنی داره. یکی این که بیش از حد فروخته شده، بیش از حد فروش اتفاق افتاده و در واقع این خودش یکی از نشونه های این هست که بازار میتونه در وضعیت ترس شدید که قرار میگیره، یعنی که هنوز کسی حاضر نیست نقدینگی وارد بازار بکنه و این یعنی این که حرکات فیک بیشتری ما خواهیم دید و قاعدتا آلت کوین ها آسیب پذیرترن. خب بریم سراغ اتریوم. و یه دور دیگه من یادآوری بکنم، پس بیت کوین اگر بالای 62,500 الان بذارید بیارمش تا، چون الان 62,500 برامون تبدیل شده به ناحیه مقاومتی. این ناحیه بهتر بگم 62,250 اگر موفق شد بالای 62,250 تثبیت بده، ما میتونیم انتظار صعود داشته باشیم. 63,000 تا، 64,000 تا و 65,000 تا نواحی مقاومتیش خواهند بود. اگر که پایین 61,000 تا رو از دست بده، طبیعتا انتظار نزول بیشتر رو به سمت تارگت 59,000 تا، 58,000 تا و 56,500 تا 55,500 رو داریم. اتریوم هم شرایطی مشابه داره، با این تفاوت که 1600 رو از دست نداده، حتی شادو هم زیرش نزده و یه سری نشونه های برگشتی در اتریوم میتونیم ببینیم. الان ناحیه مهم برای ما در اتریوم 1665 رو اگر بتونه به سمت بالا رد کنه، 1700 و بعد 1750 رو ازش انتظار داریم و اگر موفق بشه بالای 1750 بمونه و تثبیت بده، میتونیم انتظار 1825 و 1900 رو هم ازش داشته باشیم. همچنان یک مقاومت اساسی براش 1700 تا 1750 هست. و سولانا چی؟ اینا خب آلت کوین های مهمی هستند که بخش زیادی از بازار به همراه اینها حرکت میکنن. سولانا هم ناحیه حمایتی رو از دست نداده، یه شادو زده، نقدینگی های پایینش رو تقریبا جمع کرده. نشانه های برگشت داره. چرا میگم نشانه برگشت داره؟ هم به لحاظ حجم هم به لحاظ نوع کندل سبز رنگ شادوی پایینی داره و دوتا کندل بعدی تو دل اون کندل سبز رنگ اومدن، حتی نزدیک شادوش هم نشده، تو دل خود بدنه کندل. حجمش هم بیشتر بوده به نسبت اون دوتای دیگه. حالا سولانا هم ناحیه مهم برای ما این 63.55 هست. اگر از دست بره تارگت 61.5 و 60 و حتی پایین تر رو میتونیم براش انتظار داشته باشیم و تا زمانی هم که موفق نشه 68 دلار رو به سمت بالا بشکنه، به نظر من انتظار این که اعداد و ارقام بالاتری رو ازش ببینیم نباید داشت. اما اگر موفق شد 68 دلار رو به سمت بالا بشکنه، تارگت 71.34 و 74.78 کاملا در دسترس خواهد بود. و اما حجم فیوچرز ها همچنان بسیار بالاست و چیزی که در واقع ما داریم میبینیم این هست که 74.5 میلیارد دلار همچنان حجم فیوچرز. حجم اسپات یه مقدار افزایش پیدا کرده، ولی هنوز هم بازار هنوز هم داره با اهرم پیش میره و وقتی اهرمیه یعنی لیکوید شدن بیشتر، یعنی نوسانات عجیب غریب تر، یعنی شادوها و حرکت های فیک بیشتر. بیت کوین 44.93
در حال حاضر اوپن اینترستش هست و همچنان عدد بالایی، همچنان بازار میتونه که بره به سمت اینکه اهرم زدایی بکنه، همچنان لیکوید بکنه. دیروز 120 میلیون دلار باز دوباره لیکوید شدن و این نشون دهنده اینه که همچنان هم بازار قصدش پاکسازیه. و اما بریم سراغ لیکویدیشن هیت مپ که کمکمون میکنه ببینیم شادوها امروز به کدوم سمت خواهد بود و این شادوهای دو طرفه اول کدوم سمت ها احتمالاً میبینه. پایین 60,488 و 60,645 رو داریم و در بالا 62,795 و 64,000 تا. حجم پایینی ها بیشتر از حجم این دوتا زرد رنگ بالاییه، بنابراین ممکنه که ما اول یه شادوی فیک به سمت پایین داشته باشیم، بعد حرکت به سمت بالا رو ببینیم. بازه یک هفتگی رو بررسی بکنیم. نقدینگی پایین 60,181 نقدینگی واضح ولی کمیه، 59,000 تا همینطور. و اما در بالا ریز ریز نقدینگی داریم 63,996 64,530 65,064 و بیشترین نقدینگی در حال حاضر در بازه هفتگی 67,809 هست. به نظر میاد یه شادوی فکر رو به پایین و بعد یه حرکت اصلی رو به بالا رو ما امروز داشته باشیم. خب حالا چیزی که داریم ETF ها فعلا هنوز نمیتونیم بگیم تقاضای نهادی برگشته. داده های 8 جون رو که بررسی کرده سایت فارساید در نهایت منفی شده، 9 جون هنوز کامل نشده، پس برخلاف اینکه یه روزی سبزی رو داشتن ETF ها، اما هنوز جریان پول های نهادی و سرمایه های بزرگ پایدار نیست. اگر چند روز پشت سر هم ورودی خالصشون مثبت بشه میتونیم بگیم که برگشت نهادها باعث شده که اعتماد بیشتری داشته باشیم به بازار. پس هنوز احتیاط لازمه. امروز CPI رو خواهیم داشت و ببینیم پیش بینی ها برای CPI امروز چی هست و ما باید منتظر چه چیزایی باشیم. خب پیش بینی که وجود داره برای CPI هسته‌ای ماهانه 0.3 هست، برای CPI سالانه هسته‌ای 2.9، CPI ماهانه معمولیش 0.5% و CPI سالانه 4.2 پیش بینی ها هست. حالا اگر بالاتر از این پیش بینی ها بیاد، این به معنیه و همزمان بشه با تقویت دلار، همزمان بشه با بالا رفتن بازدهی 10 ساله، به معنی اینه که سرمایه از بازارها خارج میشه، ریسک بازارها زیاد میشه، بنابراین سرمایه ها خروج خواهند داشت و یعنی اینکه بازار برای بیت کوین نزول به سمت 59,000 تا و حتی اعداد پایین تر. اگر کمتر از این انتظارات بیاد، یعنی اینکه ضعف دلار و ضعف بازدهی 10 ساله و در نهایت باعث میشه که بیت کوین و بازارها رشد بکنن. پس اگر بتونه بیت کوین بالای 62,500 تثبیت بده و CPI هم پایین تر از انتظارات بیاد یا دلار رو در واقع بازدهی 10 ساله ضعیفتر از اون چیزی که الان هستن بشن، طبیعتا ما انتظار رشد بالا، تارگت های 63,500 64,000 تا 65,000 تا، تازه بالای 65,000 تا اگه تثبیت بده 67,500 و تا 70,000 تا تقریبا انتظار داریم. سناریوی نزولیمون چیه؟ اگر چارت رو به ما نشون بده. البته سناریوی نزولیمون چیه؟ اگر بیاد زیر 61,000 تایی که الان اینجا داریم، زیر 61,000 تا بیاد تثبیت بده، 59,000 تا رو خواهد دید و 59,000 تا حمایت مهمیه. اگر از دست بره 58,000 تا 56,500 تا 55,500 هم تارگت های بعدی ما خواهد بود و در نهایت اگر هیچ کدوم از طرفین رو نشکنه، طبیعتا ما همچنان در سناریوی رنج هستیم. این احتمالاً در صورتیه که CPI همچنان طبق انتظارات بیاد، هرچند که من فکر میکنم حتی اگر CPI طبق انتظارات هم بیاد، باز بازار میتونه یک حرکت صعودی رو داشته باشه. پس برای برگشت 62,500 به سمت بالا مهمه شکسته بشه یا
نزول برای نزول باید 59,000 تا به سمت پایین شکسته بشه و به نظرم قبل CPI هر تریدی ممکنه که خیلی ریسکی باشه. اینا تحلیل و دیدگاه منه، سیگنال خرید و فروش نیست و ممکنه خطا هم داشته باشه. هدفمون اینه که بتونیم نواحی تصمیم گیری رو بدونیم، نقدینگی ها رو ببینیم و ببینیم که بازار بعد از CPI چه جهتی رو ممکنه بگیره تا غافلگیر نشیم. بنابراین حتما نظرت رو برام کامنت بکن که امروز به نظر تو CPI چجوری خواهد اومد و اگر ویدیو برات مفید بوده لایک یادت نره. امیدوارم که روز پرسودی داشته باشید.